به چی اعتقاد داری؟ به عشق یا نفرت؟ به چی اعتقاد داری؟ به علم یا ثروت؟ به عشقای قدیمی یا کینه های نو؟ به جیب های خالی یا سینه های پر؟ به چی اعتقاد داری؟ به قطره های بارون یا شاید حتی به سکوت لحظه های آروم؟ به خنده های یه بچه یه کوچیک یا به گریه های یه مرد تو خنده یه روتین؟ به زندگی خوب توی لحظه های الان یا به کشتن مردم توی غزه یا که عراق؟ به هوس‌های کثیف یا نصیحت پیرا؟ به شعارهای سفید یا حقیقت سیاه؟ به چی اعتقاد داری؟ به نوح یا که مسیح؟ به علی حسن حسین یا نه تای بعدی؟ به قناری تو قفس یا کلاغای آزاد؟ به خوندن درس یا پول توی بازار؟ یه چیزی بوده توی ماها از بچگی، یه چیزی مونده تو نگاها، یه چیزی که دست و پای ما رو بسته و سنته که هنوز رو به روی ماها. نبودن فقط نبودن، به جنگ شکستری میری سنگر و بغل. منم همونا که صحنه رو بغل، تو عمل تو مقل تو محل تو ابده. لان توری نرو تو نش، من خودم مارم سبز شدی در خونم. میدونی تا بوده